رسیدیم به برنامه امروزمون. امروز من در خدمت استاد بزرگواری هستم، آقای بسیریان نازنین. ما یک سال گذشته هم یک بار دیگه در خدمت یا دو بار در خدمت ایشون بودیم و خیلی شما عزیزان ایشونو خوشتون اومده بود از صحبتاشون و باشون رابطه برقرار کرده بودیم. ازشون خواهش کردیم راه دوری رو تشریف آوردن. برای من آقای بسیریان قسمتی که خیلی باهاش رابطه برقرار میکنم و فکر میکنم شما هم بتونین رابطه برقرار کنین، که واقعا در ضمن این که تو این مسیر خودشناسی، تو مسیر مدیتیشن، حالا هر چی اسمشو بذارین، مسیر عرفانی که دارین، تا اون حدی که تونستن با خودشون کار کردن و بسیار زیبا هم کار کردن و نتیجه شما میبینی و شما هم خواهید دید، ولی رو زمین هم بودن. یعنی تو کارهای زندگی مادی ما که هممون باید باهاش قاطی باشیم، همه باید مورگیج خونمون رو بدیم، همه باید تلفنمون رو ببینیم چجوری باید چه برنامه رو بهتر انتخاب بکنیم، خونمون رو چیکار بکنیم. با تمام این حاصل و باصل زندگی به قول من در افتادن، ضمناً در مسیری که آرامش خودشون رو حفظ کردن. حالا امروز من میخوام از ایشون راز و رمز این ماجرا رو بپرسم، چون میدونم که سوال همه شما هم همین. اجازه بدید اول سلام خدمتتون عرض کنیم و خوش آمد بگیم. سلام جناب بسیریان، خوشحالم که باز در خدمتتون هستم. درود بر شما خانم شهر رحمانی عزیزم. باید این رو خدمتتون عرض کنم که یزدان پاک رو یک بار دیگه سپاس بگم از اینکه این فرصت رو آفرید و یزدان رو سپاس میگم و نادیده نمیگیرم زحمت هایی که شما برای این راه که راه دل و همدلی هست کوشش میکنید و چه زیباست به راستی راه دل و کار دل رو کردن. ممنونتون هستم آقای بسیریان. اگه یادتون باشه دفعه آخری که شما اینجا تشریف داشتین سال پیش، یک عزیزی اومد روی ایر و با یک صدایی که مملو از واقعا اون یرنینگ به قول معروف و خواستن اینی که ببخشید میخواست بفهمه و چگونه یک مسیری رو شروع کنه. سوالش این بود که بله شما میان میگین ما مدیتیت بکنیم، میان به ما میگین بشینین و فکر نکنین، میان میگین در این سبک خاص بشینین، ما همه این کارا رو میکنیم، ولی به محض که چشم بندیم یادمون تازه میاد که به کی بدهکاریم، از کی طلبکاریم، خونمون رو چیکار کنیم، بچه‌مون چطور شد و نمیتونیم. حالا من میخوام ببینم آیا از دید شما راه آسونی واقعا وجود داره به این عزیزان بگیم چگونه این کارو بکنن؟ در پشت سر ما دریایی وجود دارد، بحری وجود دارد با امواج. در درون بشر، در نهاد بشری همیشه دو نهاد وجود داره، نهاد باطنی و نهاد ظاهری. زمانی که شما بر لب این دریا نشستید، امواج دریا را شما نگاه میکنید، بر سطح دریا در تلاطم هست، ولی اعماق دریا تلاطمی وجود دارد که در این لحظه بنده یادم از شعر زیبای مولانا افتاد که می‌فرماید بحری است وجود دائما موج زنان، زان بحر ندیده غیر موج اهل جهان. بر باطن بحر بین موج گشته نهان، بر ظاهر بحر در موج نهان. زمانی که بحر دریا در درون موج تلاطم پیدا میکنه، اون درون باطنی یک فرد هست و اون لحظه ای هست که بنده و شما باید برگردیم به اصل خویش. امروز ما داریم راجع به اصل مدیتیشن، یعنی نه اینکه چگونه بنشینیم
و چگونه چشمهایمون رو ببندیم و آیا چگونه باید از خود بی خود شدن رو تجربه کرد. بیایم اونها رو بذاریم کنار، بیایم برگردیم ببینیم که اصل این سکوت به کجا، از کجا سرچشمه گرفته. یعنی به عبارت دیگه برگردیم به اون عمق دریا، برگردیم به تلاطم درونی. پس در واقع در درون همیشه تلاطم هست به نظر شما؟ تا بوده و هست. چگونه آرومش کنیم؟ از زمانی که آدم و حوا همگام یزدان بودند، از زمانی که آدم و حوا همگام با اهورامزدا، با الله، با خای، با بگوان، اسامی خداوندگار از دید ادیان و افراد متعدد، از لحظه‌ای که آدم و حوا قدم به قدم با یاور، با خداوندگار هم قدم بودن، پروردگار هم غذای جسم رو به آدم و حوا میداد و هم غذای روح رو. بنده به این ایمان دارم زمانی که ما به صورت نوزاد به دنیا اومدیم، از همون لحظه‌ای که چشم باز کردیم، پدر و مادر به نوزاد غذای جسم دادند، ولی که نوزاد از همون لحظه آغاز چشم باز کردن، غذای روح رو خود اون نوزاد به وجود آورد و این هم طبق عادته. اینجا یه سوال بر من پیش میاد. پس اگه این گونه است، چطور شد که بشر در طی این سیری که کرد جسم رو تونست در نهایت برسونه، در نهایت تونست در از 2 دقیقه 1 مایل رو بره که قبلا نمیتونست بره، تونست این جسم رو آنچنان زیبا پرورش بده که نمیدونم میس یونیورس و مستر یونیورس با اون مارسلا و این داستانا به وجود بیاره. اما چطور شد پس اکثریت در اون مسیر روحشون گم شدن؟ چه اتفاقی اینجا افتاد؟ زمانی که خداوندگار به آدم و حوا، به بنده و شما دستور داد از این درخت و میوه این درخت استفاده نکن، درخت نالج، درخت علم، درخت نالج، در اون لحظه بین آدم و حوا و خداوندگار فاصله‌ای به وجود آمد به این اندیشه که آدم و حوا گفتند بیایین برویم و اون درخت و اون میوه رو بچشیم. در اون لحظه که فاصله به وجود آمد، خداوند آدم و حوا رو از بهشت بیرون کرد طبق روایات. ولی بنده به این روایات ایمان ندارم. شما چگونه ایمان دارید؟ چه اتفاقی افتاد؟ بنده و شما خانم رحمانی هنوز که هنوزه در بهشت الهی وجود داریم، ولیکن تنها چیزی که به وجود آمده فاصله بین یزدان، بین خداوندگار و آدم و حوا، بنده و شما به وجود آمده که این فاصله باید به یک نحوی پر بشه. من اینجا یک سوالی رو مطرح میکنم که میخوام شما چگونه به این جواب میدید. اگه ما بگیم آدم و حوا اونجایی که برخلاف خواسته که خداوند دستور داده بود از این درخت نخوریم، از درخت خوردن، آیا اونجا آدم نخواست خدا بودن خودش رو تجربه بکنه؟ مگه همون نبود که خداوند خواست بشر رو اونگونه خلق کنه؟ پس اگر اینو قبول بکنیم که بشر رسید به جایی که گفت من نمیخوام اطاعت کنم، میخوام خودم فرمان دهنده باشم، آیا این تضاد بود به خواسته خدا؟ اگه این داستان رو قبول کنیم، یا واقعا خدا باید قهقهه میزد و خندان میشد که اون چیزی که من خواستم به وجود اومد، خدای دیگری در که سمبل من باشه از من به وجود اومده، قادره. تا اون لحظه ای که خداوندگار هم غذای روح و هم غذای جسم رو به آدم و حوا میداد، این حالت عملی بود.
خود آدم و حوا جزوی از خداوندگار بودند، ولی که این فاصله به وجود آمد. به چه دلیل؟ به دلیل اینکه کارگاه فکری در آدم و حوا به وجود آمد. در اون لحظه، از اون لحظه به این طرف انسان داره به دنبال خداوندگار میگرده و خداوندگار داره به دنبال انسان میگرده. خداوندگار و انسان به صورت راز و به صورت نیاز، که در واقع هر دو به هم احتیاج دارن. اینو میخوایم بگیم کاملا. این آدم و حوا میگه خداوندگارا کجا هستی؟ و خداوندگار میگه آدم، حوا، کجایی؟ با این مسئله تنها راهی که ممکن باشه این گپ به وجود بیاد و اینه بدونیم. برگردیم به اون مسئله‌ای که من ایمان دارم بنده، که هنوز ما در بهشت هستیم. خداوندگار هم رحمان هست و هم رحیم. هیچگاه تعبیدگاهی به عنوان کره زمین به وجود نیاورد به خاطر آدم و حوا. در اینجا یادم از یک گفته افتاد از زبان خداوند، میگه جهان را ز یک آب و گل آفریدم، تو ایران و تاتار و فرنگ آفریدی. من از خاک فولاد ناب آفریدم، تو شمشیر و تیر و تفنگ آفریدی. خداوندگار زبانی داره به نام سکوت. ما باید توسط سکوت شریفه و توسط زبان خداوند که سکوت هست اون پل رو به وجود بیاریم تا روح خداوند در بدن انسان رخ نکنه. پس در واقع اگه من اینو درست بخوام بفهمم اینه که ما با اون به دلیل اینکه اون سکوت رو شکوندیم به جایی رفتیم که اونجا جای اصلی ما نبود. همین گفت و شنیدها، همین داستان‌ها. حالا برای اینکه برگردیم دوباره اون اصلیت و اون خدا رو حس کنیم به زبان سکوت و در درون خودمون، در واقع خدا در درون ماست دیگه، درسته؟ اون زبان مراقبه یا زبان مدیتیشن، سکوت بکنیم که اونو بشنویم. اون های و هویی که خودمون رو وجود آوردیم ما رو دور می‌کنیم از اون سکوت. کاملا. پرسیدم از استاد چرا میگویند در مرتبه خاص بشر انسان است؟ فرمود خدا گفته که روحم در اوست، زین روست یقین که بخشی از یزدان است. زمانی که روح خداوندگار حلول بکنه به بشر، بشر تبدیل به انسان میشه. اون لحظه هست که راز که خداوندگار هست و نیاز که بنده و شما هستیم به هم دیگه ملحق شدن. امروز خانم رحمانی، علت تمام مصیبت هایی که وجود داره بر روی این کره خاکی، بر این کره هستی زمین، به خاطر اینکه نیاز فراوان و راز بسیار بسیار کم. یعنی شنیدن این راز کمه، همون جایی که ما سکوت نمی‌کنیم اون نمی‌فهمه. کاملا همش نیاز هست، خواسته هامونه. درست. و بنده گفته ای از مولانای عزیزمون اینجا خدمتتون عرض میکنم و اونم این هست که اتصالی که نگنجد در کلام، گفتمش تکلیف باشد و سلام. اگر شما در حال نیاز هستید، اگر شما در حال و به عنوان و به امید نیاز هستید، بیایم از نیازمون کم کنیم یک کم و به رازمون پی ببریم. رازمون راز سکوته. اون لحظه هست که ناطق
باید خموش گردد. کنون ناطق خموش گردد، کنون خاموش به نطق آید. اگر این اجازه بدی من یه سوال فکر کنم، سوالی که تو ذهن خیلی ها میتونه الان باشه. با تایید تمام فرمایشات شما، همه اینا درست، بسیار زیبا، اینو در زندگی روزمره منی که با تمام مسائلم درگیرم، وقتی چشممو میبندم و میخوام که گوش کنم، یه خوی صدای بچه‌ای که در دراگ افتاده، همسری که منو تنها رها کرده رفته، پولهایی که باید بدهکارم باید بدم، بیماری عزیزم رو برومه، اینا میاد جلوی ذهن من. الفبای اینی که من دونه دونه اینها رو محو کنم و برگردم به قول فرمایش شما در اون عمق وجود خودم و اون نیاز رو اجازه بدم که با من حرف بزنه. این الفباشو به ما بگیم چگونه باید اینو میتونیم رفتار بکنیم، چگونه عزیزی که الان پای تلویزیونه بتونه فکر کنه بله من الان که میشینم با این تکنیک میتونم اینا رو خاموش کنم. آیا هم چیزی امکان داره یا اینکه من یک چیز عجیب غریبی بودم سوال میکنم؟ پدیده ای هست خانم رحمانی به نام 7 دربند. 2 4 6 به 7. بیاین این 7 دربند رو تجربه کنیم. بیاین که به این نتیجه برسیم: گوش را بگذار، وانگه هوش دار. گوش را بربند، وانگه گوش دار. گوش درون، دیده درون. حرف از گوش زدیم، حرفش چشم زدیم. همراه جانت نگردد سیم و زر. زر بده، سرمه ستان بهر نظر. گفته زیبای مولانا. شما خانم رحمانی تا زمانی که ما پیاله بیرون نذاریم، بارش اشک باران رو در اون پیاله پر نکنیم، نظر و سرمه چشم رو بستیم، نکشیدیم اون سرمه چشم. پر از چی بکنیم؟ این پیاله باید پر از چی باشه؟ وقتی که باران در حال ریزش، ظرفی رو شما بردارید برید و بذارید زیر باران. تشخیص این کار، تشخیص این که به خورشید نگاه کردن، حرارت خورشید رو احساس کردن، گرمی خورشید رو درک و احساس کردن، روشنایی خورشید رو احساس کردن، اینها نظرها رو باز میکنه، اینها روشنایی به دل میده. یعنی برگشت به طبیعت. اینو میخوای بفرمایید؟ برگشت به درون. درون هم جزء طبیعت اگه بخوایم حساب کنیم، برگشت قدم به قدمش رو دارین شما به من میگین، درسته؟ از اون آغاز که آدم و حوا رو داریم شکافتیم، حالا میرسیم به درون خود. بنده خانم رحمانی چگونه میتونم مهمانی رو وارد خونم بکنم و میزبان نباشم؟ در دل اول باید باز کنیم. باید روشنایی درون رو باز کرد تا اینکه مهمانی که همه به صورت نیاز و راز دنبالش هستیم بتونه رخنه کنه. سکوت موهبتی است الهی. سکوت احتیاج به عبادت نداره. سکوت که زبان الهی هست، زبان دیگری نمیشناسه.
هزارها هزار ادیان وجود داره، هزارها هزار زبان وجود داره. تنها زبان الهی زبان سکوته. بیاین سکوت رو تجربه کنیم. بیاین مهمان رو که راز هست درونمون دعوت کنیم. در واقع زبان بین‌المللی زبان سکوته. اجازه بدین برای یه چند لحظه تبلیغی بریم برگردیم، باز در خدمتتون هستیم که به بقیه صحبت‌های بسیار شیرین شما گوش کنیم. برگشتیم دو مرتبه، باز در خدمت آقای بسیریان هستیم. قبل از اون من یک اعلامی رو باید بکنم که برای ایام کریسمس، عید بسیار زیبایی که در پیش داریم، سال نو مسیحی که در پیش داریم، بنا شده ما یه بسته‌بندی‌هایی رو تقدیم حضورتون بکنیم با پروداکتایی که من دارم، سیدیایی که دارم، که اگه هر کسی یک بسته رو سفارش به یه سیدی و ما کادو میدیم. و چقدرم حالا من هم در مورد بسته‌های خودم میخوام بگم، هم در مورد بقیه، چقدر خوبه که واقعا این ایام رو استفاده بکنیم. به جای همه اون کادوهایی که به هم میدیم و بعد طرف یا باید بندازه کنار و یا دوست نداره یا باید بره پس بده، شما یک کتاب، یک سیدی، یک این زمانش رسیده یک جور دیگری به دنیا نگاه کنیم و واقعا به این وسیله به کسی یک پیامی بدیم. حالا مطمئنا با سیدی های من شروع کنید خیلی بهتره، عاقبت بهتره، من اینکه از خودم تبلیغ کنم. و بعد همینجا بگم که سمینار برای عزیزانی که تازه به برنامه پیوستن، سمینار روز 4 ماه همین دسامبر من در لس آنجلس برنامه یک روزه دارم، سمینار ریکی. فقط مرحله اولش که به بدن انرژی، به بدن فیزیکیتون چگونه سلامتی رو برگردونید. فقط مجسم کنین چقدر زیباست که شما تا آخر عمر دیگه سردرد نگیرید، دل درد نگیرید. مثلا سرماخوردگی رواج داره، سرما نخورید. فقط تصورش رو بکنید ببینید چه قدرتی در شما نهفته است. و بعد در 10 و 11 هم در دالاس هستم و سمینار 2 روزه ریکی رو داریم که 3 مرحله‌اش رو یاد میگیریم، که هم یاد میگیریم فیزیک بدن خودتون سالم بکنید و هم یاد میگیریم که چگونه روحتون رو آروم بکنید و چگونه با دیگران کار کنید. من برگردیم به سوالی از خدمت آقای بسیریان عزیز دارم و بعد به تلفن‌ها جواب خواهیم داد و شما ناظرینا میتونید بیاین روی خط و از ایشون هست سوال دارین انجام بدیم. آقای بسیریان، من میخوام ببینم خب بشر که قاعدتاً از زمانی که خودشو شناخته دنبال خوشبختی بوده، دنبال این که خوشحال باشه، دنبال این بوده که راهی رو پیدا بکنه که شب راحت بخوابه، صبح با لبخند بیدار شه. چطور شد که اینقدر یا راه اشتباه شد یا اینکه این بشر بعد از این همه مدت حالا به جایی رسیده که شب با قرص باید بخوره؟ تو آمریکا که مرکز یک مملکت پیشرفته است، سال 5-6 بیلیون مثل که فقط خرج قرص‌های خواب‌آور میشه که این تو خونه‌های چند میلیونیشون بتونن بخوابن. چه اتفاقی افتاد که ما اینقدر اشتباه رفتیم؟ چی شد؟ اینو در یه اگه سوال $1 میلیون بله بفرمایید. در زندگی و در نهاد بشری 2 خط وجود داره، 2 نردبان، یک نردبان افقیه و یک نردبان عمودی. زمانی که ما پا به نردبان افقی میذاریم، پله اول رو برمیداریم، پله دوم رو برمیداریم، پله سوم. هر گامی که روی این پله افقی برمیداریم، از پله عمودی که درون نهاد بشری است فاصله پیدا میکنه. یک روز مردی بسیار غنی و ثروتمند به پیش بودا رفت و گفت بودای عزیز، امروز آمدم و میخوام به تمام خلق و ملت دنیا کمک کنم. میخوام این شادی که تو فراهم کردی برابر مردم، میخوام جزو این شادی باشم. بودا کمی خیره به مرد نگاه کرد و از درون مرد احساس کرد که این با این کارش، با این ثروت و با این قدرتش میخواد شادی رو برای رضای خودش بکنه. به مرد گفت برو و درون خود رو، برو روشنایی درون خود رو به وجود بیار و بعد مهمان برای شادی دعوت کن. این گفته شما درست نه تنها امروز در این منطقه از زمین، بلکه در ایران عزیزمون، بلکه برای در تمام جاهایی که همه ماها در این نردبان
افقی در حال سکوت هستیم و در حال کنجکاو هستیم به وجود اومده. پس در واقع اول همون شمع وجود درون خودمون رو باید روشن بکنیم، با وجود که ما اصلا اون خاصیت در ایران به خصوص ما هنوز یه چیز خودمون نگرفته، داریم دنبال می‌گردیم که به عزیزمون بدیم قبل از که خودمون طعمش رو حس بکنیم. این باید نباشه. باید اول خودمون رو پرورش بدیم، خودمون به اون سکوت برسیم و بعد دیگران اون چراغ روشن بشه. اگرم که نشد، اگرم همه به دنبال زر و اون رحمت جان که هستن، بیاین طوری قدم برداریم که اگر یک قدم به پله افقی برمیداریم، یک قدم هم با سکوت به پله درون بریم. بذاریم این بالانس رو، این یین یانگ رو در خود به وجود بیاریم. بسیار زیبا. از حالا برای اجازه میدید عزیزان سوالی دارن از آقای بصیریان، اگه مطلبی رو میخواین بپرسین، اگه در هر زمینه ما در خدمت هستیم. منم اینجا این چراغا رو نمیتونم، نور میفته، هرچی در حال به ما خبر بدین، اگه خطی هست ما در خدمتتون هستیم. آقای بصیریان عزیز، وقتی خود شما رو من در حدی که آشنا هستیم و با هم صحبت کردیم، از خیلی جوانی توی این مسیر افتادیم. در زمانی که هنوز زمانش بوده که قاعدتا اگه نگاه بکنیم به فلسفه های روانشناسی و این داستانا که میگن نیمه اول زندگی نیمه ایست که ما باید دنبال این بریم که اون حالا سه چاکرای اولی که غرور و وابستگی و نمیدونم تجربه کردن قدرته، این مال نیمه اول زندگیه. بعد اونو انجام بدیم تا بعد به نیمه دوم زندگی برسیم، به جایی که از اینا بگذریم و حالا برسیم به خدا و عشق بدون قید و شک. شما چگونه این بالانس رو به وجود آوردید؟ چون گاهی وقتا افرادی که از اون جوانی دنبال این مسیر میرن خودشون رو فراموش میکنن، یعنی در واقع اون حالت درویش مسلکی که هنوز زندگی نکرده. درویشی که زندگی کرده باشه و درویش شده باشه یک جور دیگری دنیا رو میبینه و میتونه تیچینگش رو بده، یا اون درویشی که اصلا زندگی نکرده همیشه درویش بوده. من برداشتم اینه که شما درویشی بودین که زندگی کردین، ولی این تضادی که در اون جوانی اینطور تونستین ازش عبور کنین و چگونه میتونین برای ما توضیح بدین که چی شد ما یاد بگیریم؟ کاشکی به راستی میتونستم حتی معنی درویشی رو درک کنم که متاسفانه قدرتش ندارم، ولی که چون وقتی نگاه میکنین شما به یک دریا، پشت سر ما هستش، چون ز یک دریاست جوها روان، وقتی که تمام این جویبارها از یک دریا فقط بخار میشه، چرا این نوش آمد و آن زهر روان؟ این زهر روان رو خود ماها در وجودمون به وجود میاریم، در صورتی که از دریا همه چی به آسمان تبخیر شد. از همون آب، از همون جوی روان نوشیدنی میشه، چشمه میشه. اگه اجازه شو بدیم، اجازه بدیم من یک چیز رو اینجا توضیح از اتاق فرمان خواهش کنم که تلفن استودیو اون پایین بذارین، چون این تلفنی که الان عزیزان زنگ میزنن تلفن محل کار منه و ما اینجا تو استودیو دسترسی به این عزیزانی که زنگ میزنن نداریم، چون من امکان نداره کسی زنگ نزنه. برام نگاه کردم که تلفن استودیو نیست. ما الان در استودیو لس آنجلس هستیم و اگر که اون تلفن 760 که می‌بینید تلفن محل کار منه، نازنینان همیشه میتونید زنگ بزنید، ولی الان برای دسترسی به ما اتاق فرمان حتما تلفن استودیو خواهند گذاشت که شما بتونید با آقای بصیریان سوالی دارید مطرح کنید. بله بفرمایید، خواهش می‌کنم. پس اون چی که مسلمه، اون چی که من دارم احساس میکنم، به نحوی ما باید برگردیم دو مرتبه به اون مایه و خمیر مایه اولیه‌مون و دنبال اون نیازه باشیم، به دنبال راز باشیم، بدون که واقعا نیازی داشته باشیم، فقط یک لحظه بوده رو حس بکنیم و گوش فرا بدیم و سکوت بکنیم. درست متوجه شدم؟ نیاز در همه ماها وجود داره. حتما هست. درست. نیاز جسمی، نیاز به اکسیژن، نیاز به گوش فرا دادن،
آدمی فربه شود از راه گوش، جانور فربه شود از راه نوش. ما اگر این هدیه سکوت رو در درون خودمون، نمیخوام این رو روزانه شما در یک منطقه باشین و در سکوت باشین، ما همه نیاز داریم، نیاز به محبت، نیاز به عشق، طوری باشه که زمزمه راز هم رو بشنویم. بیایم اون پل رو بهش نزدیک بشیم، بیایم برگردیم با مجدداً به بهشتی که خداوندگار هم غذای جسم رو به ما داد و هم غذای روح رو به ما داد. بیایم برگردیم اون رو تجربه کنیم، حتی اگر شده برای 20 دقیقه، حتی اگر شده برای 1 ساعت. این رابطه رو، این که به کوه رفتیم و هی نیاز میکنیم ولی صدای برگشتی به عنوان اکو از کوه وجود نمیاد، درون اشکال داره. ما امروزه خانم رحمانی در افکارمون با هزارها هزار نفر زیست و آموزش میکنیم. امروزه افکار ما افکار بنده و شما نیست. امروزه حتی تنفس اکسیژنی که ما میکشیم تا وقتی که به وجود خود بنده و شما میرسه، باید تمام اون هزارها هزار نفر رو اکسیژن بده. اگر چیزی باقی بود بعدش به ما میرسه. بیاین این اکسیژن رو در تمام این وجودمون برای خودمون بخوایم، برای لحظه ببینیم چه احساسی به ما دست میده، ببینیم چگونه ناخودآگاه اون مهمان وارد خانه تاریک میشه و این احتیاج به هیچ چیزی هم نداره، نه نوع نشستن دست اثر داره، نه جای نشستنش فرق کنه، فقط یک لحظه به خود رفتن. حالا بقیه اون تشریفات رو میتونیم بعدا انجام بدن، نه آسونش بخوایم بکنیم. هر چی که مشغله بدیم، هر چی که خواسته باشیم زرق و برق بدیم، از اون اصل مطلب به دور و فاصله پیدا کردیم. بنده حتی به این ایمان دارم زبان پروردگار زبان عبادت نیست، یا تماماً زبان عبادت نیست. زبان پروردگار زبان سکوت است. اگر عبادتی باید باشه، اون عبادت باید به گفتگوی راز و نیاز بستگی داشته باشه، نه همش به نیاز. نیاز باید کم بشه. چگونه کم میشه؟ در سکوت. بیان این ناطق بودن رو قطع کنیم از خودمون، یعنی به یک بعد دیگری وجود توجه بکنیم، به همون خویشتنی که به اون توجه کردن بیان نداره، حرف نداره، کلمه نداره، بلکه فقط بودن، یعنی واقعا حس کردن اون خودمون با همون یک نفس کشیدن به اون خویشتن میریم بدون هیچ گونه کار اضافه. و زبانی که زبان الهی. زبانی که زبان الهی. بسیار زیبا گفتید. اگر که بخوایم که حالا خود شما مثلا اولین باری که تجربه کردین اون یکی شدن رو با اون وجودتون، با اون خویشتنتون، چگونه تجربه بود؟ میتونید برای ما رو ببرین اونجا و ببینید چگونه شما یه تجربه کردید و چی شد که شما رو به این مسیر کشوند؟ چه چیزی، چه یرنینگی، چه تقاضایی در درونتون بود، چه فریادی در وجود شما بود که به این مسیر رفتید در اون سن کم جوانی که داشتید؟ الان بنده یک نفس
عمیق کشیدم و با این نفس از خود بی خود شدم. با یه نفس کشیدن، وقتی که نفس شما هم گام شما شد، دیگه اون لحظه میشه که حاجت زنار اون پیکی هست که به تار میزنن و ازش آوا در میاد. حاجت زنار دیگه نیست که به رگهای انسان بخوره و خواسته باشه از انسان آوا بیرون بیاد. خب میخواین برای آخر برنامه کم کم میرسیم، میخواین که یک مدیتیشن بدیم و این همیشه معمولا من مدیتیشن ها وسط برنامه بود، عزیزان مدیتیت میکردن، میبودیم و هم صحبتی داشتیم، ولی الان چون به آخر رسیدیم انقدر صحبت های شما شیرین بود که ما دیگه اونو قطع نکردیم. اجازه بدین ببخشید با یه مدیتیشن برنامه رو تموم بکنیم. ضمن اینکه من باز یادآوری میکنم که عزیزانی که در لس آنجلس و در دالاس هستن ما زنگ بزنن برای سمینار روز 4 و 10 و 11 دسامبر که در خدمتتون هستیم و با این مدیتیشن برنامه بسیار زیبا به پایان برسیم. چی فکر میکنید؟ بنده خانم رحمانی به این مسئله ایمان دارم و بارها همیشه این رو به عنوان یک منترا، به عنوان یک گفته درون پیش خودم زمزمه میکنم. در تحیر و حیرانم که خداوندگار به گوش خاک چه گفت که این گونه ساکت و پرثمر به وجود اومده. پس برای لحظه شما عزیزانم که جلوی تلویزیون هستین سکوتی کنین و درون خودتون تمرکز کنین و ببینید چی میشنوین. به گوش شما خداوند چی گفت به خاک وجود شما و همه با همین کار میکنن.